شما اگر نگاه بکنید که اکثر پورنستارهای جهان بعد از مدتی با توجه به نوع روابطی که در کارشون و حرفشون وجود داره، اغلب اونها دست به خودکشی میزنن. یعنی از نظر این که دیگه همه چیز رو تجربه کردن و اون نوع روابط آزاد متفاوتی رو با توجه به حرفشون مجبور بودن که جلوی دوربین ایفای نقش بکنن، به یک پوچی و یک افسردگی خیلی حاد میرسن که منجر به خودکشی اونها میشه. خب حالا اون آدم این حرفه رو انتخاب کرده و این خواستگاه رو داشته که از این طریق امرار معاش بکنه. اما برای منی که هیچ اجباری برای این نوع زندگی ندارم، چرا خودم رو در ورطه‌ای از خطرات قرار بدم که هم به خودم، هم خانواده‌ام و اطرافیانم آسیب‌های شدیدی رو وارد بکنم؟ همه ما دوست داریم که از تمامی لذت‌های جهان بهره ببریم، اما هر لذتی اونقدی ارزشمند نیستش که ما مقام انسانیت خودمون رو زیر پا بذاریم. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا طبق معمول به بررسی آسیب‌ها و مشکلاتی که در روابط عاطفی بین آدم هاست می‌پردازیم. امیدوار هستم که همچنان ما رو دنبال بکنید و ویدیوها رو به صورت پشت سر هم ببینید. ما یک شب در میون به صورت منظم رأس ساعت 9 شب برای شما ویدیوها رو بارگذاری می‌کنیم. امیدوار هستم که ازشون استفاده بکنید و براتون مفید فایده باشه. از اینکه همچنان پیج خودتون رو همراهی می‌کنید سپاسگزارم. دوست عزیزی با من تماس گرفتن و پیرامون روابط آزاد از من پرسیدن و داشت راجع به مشکلاتی که با دوست پسرش داشت، راجع به این که اون آقا ظاهراً خیلی نیاز و خیلی تمایل به این داره که روابط چندگانه و یا روابط آزاد رو در رابطهشون داشته باشه. از من سوالاتی پرسیدن و من هم در حد بضاعت پاسخگوی ایشون بودم و احساس نیاز کردم این موضوع رو هم با شما در میون بگذارم، چون اغلب آدم‌ها ظاهراً و متاسفانه درگیر این نوع از رابطه هستن. بلخص بین دوست دخترها و دوست پسرها. حالا طبیعتاً بین زوجین، مخصوصاً در اوایل ازدواجشون، این رخداد کمتر پیش میاد که اتفاق بیفته. اما خیلی از پسرها به واسطه این که دوست دارن که تجربه متفاوتی رو از نظر روابط جنسی داشته باشن، به پارتنرشون و دوست دخترشون پیشنهاداتی میدن که بیایم یک روابط آزادی رو تجربه بکنیم، روابط تریسام و 3 نفره رو یا فورسام یا زبدری رو. خب متاسفانه این فجیعه، این یک فاجعه‌ایه که داره رخ میده و خب داریم میبینیم که گاهی وقتا دخترها هم دارن تمکین میکنن به این موضوع، برای اینکه اونها هم حریص هستن و دوست دارن تجربه متفاوتی داشته باشن و این نوع از رابطه را هم در زندگیشون تجربه بکنن. اما خب میگم فجاحت این قضیه امروز در جامعه ما به اون شکلی که باید خودش رو نشون نمیده. 10 سال دیگه ما میفهمیم که چه اتفاقی داره برای جامعه ما میفته وقتی که تمام اون تابوها از بین بره، خط قرمزها رد بشه و همه درگیر یک روابط بسیار آزاد و پرخطر باشن. علیرغم این که ممکنه خیلی از آدم‌ها تا پایان زندگیشون تصمیم بگیرن که مجرد زندگی بکنن و یا مسئولیت یک رابطه و یا یک زندگی مشترک رو به عهده نگیرن، اما باید این رو هم در نظر بگیریم که همه ما در معرض خطرات بیماری‌های مقاربتی هستیم. یعنی درسته که شما در یک لحظه ممکنه از سر هیجان، از سر شهوت پرانی و یا کنجکاوی که دارید دوست داشته باشید که یک رابطه 3 نفره یا 4 نفره و یا حتی بیشتر رو داشته باشید. اما این موضوع رو باید در نظر بگیریم که وقتی اگر یک نفر از طرفین دچار یک بیماری باشه، این بیماری چنان شیوع پیدا میکنه که در 10 سال آینده از یک سونامی وحشتناکی از بیماری‌های مقاربتی هممون رنج خواهیم برد. حالا این یه بخشی از در حقیقت اتفاقیه که در دراز مدت وجود داره. اما در پاسخ به این دوست عزیز باید به این نکته اشاره بکنم: کسی که الان از شما همچین روابطی رو طلب میکنه و بی پرده از شما همچین درخواستی داره،
مطمئناً اگر درگیر بزه دیگه‌ای باشه، مطمئناً شما رو هم میخواد در اون بزه با خود شریک بکنه و تا جایی که داره غرق میشه شما رو هم همراه خودش ببره. اگر کسی در رابطه با شما رو دوست داشته باشه، از اون ظاهر شما لذت ببره و حس علاقه‌مندی روی شما داشته باشه و به شما احساس ابرازات بکنه و اون حس علاقه‌مندیش رو با شما در میون بگذاره، مطمئناً هرگز همچین درخواستی از شما نخواهد کرد. اگر دیدید فردی با شما در رابطه هستش، بعد از یک مدتی طلب این رو میکنه که از یکی از دوستان درخواست بکن که اون هم به ما ملحق بشه، و یا در زمانی که با شما در رابطه جنسی هستش از اسم افرادی استفاده میکنه که جزء نزدیکان شما هستند، مطمئن باشید که این آدم به درد ادامه یک رابطه با شما نمیخوره. چرا؟ چون امروزی که هنوز هیچ اتفاقی در رابطه شما شکل نگرفته، همچین درخواستایی از شما داره. مطمئناً اگر این رابطه طولانی بشه ممکنه خیلی چیزهای دیگر هم از شما مطالبه بکنه. پس ببینید، سلامت رابطه ممکنه این موضوع حتی از طرف دختر مطرح بشه، حتما نمیگم که از طرف آقایونه. گاهی وقتا هم دخترها بر اساس اون شهوت بسیار زیادی که دارن یا حس تنوع طلبی که دارن، این موضوع رو با دوست پسرشون، با پارتنرشون و یا حتی شوهرشون هم مطرح میکنن. این بخش فاجعه بار موضوعه که ما انقدر بی تفاوت شدیم نسبت به آدم هایی که در کنارمون هست، به اونا ابراز علاقه میکنیم، ابراز عشق میکنیم و تظاهر به دوست داشتنشون میکنیم تا اونها رو وارد یک رابطه جنسی بکنیم. اون وقتی که بعد از اون، وقتی که به هدف و مقصود خودمون رسیدیم، بعد از مدتی میبینیم که این آدم جوابگوی شهوت و نیاز ما نیست. پس با اصرار سعی میکنیم که نفرات دیگه‌ای رو هم وارد این رابطه بکنیم. خب متاسفانه در ویدیوهایی که در فضای مجازی پخش میشه، خیلی وقتا داریم میبینیم این اتفاق داره خیلی راحت گسترش پیدا میکنه. حداقل اگر به صورت تصویری این مطالب یه خورده ممیزی هستن و خود مثلا فضای مجازی مثل اینستاگرام یا یوتیوب اونها رو در حقیقت پاک میکنه یا اجازه انتشار به اونها نمیده، اما در گفتمانی که در فضای مجازی هست دارن به راحتی راجبش صحبت میکنن. کلیپی رو چند وقت پیش شنیدم که یک دختر خانومی بود اومد و گفتش که من و 2 تا از همسرانم. ظاهرا صداشون هم خیلی جا افتاده نبود و فکر میکنم هولوش مثلا 20 سالگی بودن. خب وقتی که اینها دارن به این شکل دارن تابوها رو میشکنن، یواش یواش در ذهن ما این تأثیر به وجود میاد که ممکنه خب خیلی راحت من هم بتونم وارد این نوع روابط بشم، من هم 2 تا دوست پسر داشته باشم، من هم 3 تا دوست دختر داشته باشم و قس الهذا. داستان اینه که ما متاسفانه در بدترین نوع شرایط جامعه داریم به سر میبریم، چون تمام خطوط قرمز و اخلاقی جامعه داره از همدیگه میپاشه، داره از بین میره و آدم‌ها با توجه به نیاز و تفاوتی که در نوع رابطه‌شون دیگه قائل نیستن، سعی میکنن که دائما کشف و شهود بیشتری داشته باشن، لذت بیشتری ببرن و چیزهای جدیدی رو تجربه بکنن. این هم بخشی از اون فجایعی هستش که متاسفانه هر روز داره شیوع پیدا میکنه و فارغ از اینکه ممکنه در دراز مدت چه آسیب‌های زیادی رو به جسم ما وارد بکنه از نظر نوع بیماری‌های متفاوت، ممکنه از نظر روح و روان هم بعد از مدتی آدم‌ها درگیر عارضه‌هایی بشن که افکار متاسفانه بدی رو تو ذهن خودشون بپرورونن. شما اگر نگاه بکنید که اکثر پورنستارهای جهان بعد از مدتی با توجه به نوع روابطی که در کارشون و حرفشون وجود داره، اغلب اونها دست به خودکشی میزنن. یعنی از نظر این که دیگه همه چیز رو تجربه کردن و اون نوع روابط آزاد متفاوتی رو با توجه به حرفشون مجبور بودن که جلوی دوربین ایفای نقش بکنن، به یک پوچی و یک افسردگی خیلی حاد میرسن که منجر به خودکشی اونها میشه. خب حالا اون آدم این حرفه رو انتخاب کرده و این خواستگاه رو داشته که از این طریق امرار معاش بکنه،
اما برای منی که هیچ اجباری برای این نوع زندگی ندارم، چرا خودم رو در ورطه‌ای از خطرات قرار بدم که هم به خودم، هم خانواده‌ام و اطرافیانم آسیب‌های شدیدی رو وارد بکنم؟ همه ما دوست داریم که از تمامی لذت‌های جهان بهره ببریم، اما هر لذتی اونقدی ارزشمند نیستش که ما مقام انسانیت خودمون رو زیر پا بذاریم. و متاسفانه گاهی وقتا میبینیم که در روابط عاطفی از یک القابی نسبت به هم استفاده میکنن که جدیداً خیلی مد شده، یعنی داستان ارباب و برده، حالا یا آدم هایی که اصطلاحاً بهشون میگن میسترس. اینها آدم هایی که دارن این روابط رو دارن شایع میکنن و تماس هایی رو من میشنوم که راجع به این موضوع دارن در فضای مجازی، بلخص اینستاگرام، میبینم که دارن راجبش ویدیو میسازن و عادی سازی میکنن. شخصی با شخصی تماس میگیره و میگه من ارباب هستم و اسلیو میخوام و سر قیمت ما هم چونه میزنن و از این دست قبیل مسائل. پس ببینید، ما با توجه به اینکه خودمون ندانسته داریم چه تیشه‌ای به ریشه خودمون میزنیم، فضای مجازی به صورت خاموش داره تمامی زندگی ما رو کنترل میکنه و هدایت میکنه به سمت فساد. اون وقتی که نمیشه توقع این رو داشت که آدم ها از روابط آزاد در رابطه صحبت نکنن. حالا خیلی وقتا دخترها میگن اگر تو دوست داری روابط آزاد داشته باشی، من هم این حق رو برای خودم دارم. ولی اصولا پسرها همیشه این حق رو برای خودشون قائل میشن، میگن ما مرد هستیم، اگر هم کاری بکنیم اشکالی نداره، شما باید مختص و منحصر به فرد برای ما باشید. و از این داستان ها متاسفانه داریم در جامعهمون میبینیم. من به عنوان یک آسیب شناس خطرات بسیار زیادی رو دارم احساس میکنم که عواقبش گریبان ما رو در سالهای آینده خواهد گرفت. از سونامی های وحشتناک بیماری های مقاربتی، فسادهای اخلاقی و آمار آدم هایی که به انتهای زندگیشون رسیدن بیشتر خواهیم شنید. پس امروز اگر ما هوشیار باشیم، اگر اجازه ندیم که آدم ها با توجه به اون لحظه‌ای که درش هستیم از ما سوء استفاده بکنن و یا خواسته هاشون رو به ما تحمیل بکنن، یواش یواش وقتی که اون پسر یا اون دختر ببینه که کسی برای حرفای اون ارزشی قائل نیست و تمکین نمیکنه، متوجه میشه که باید دست از این نوع اخلاق و رفتار برداره. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. امیدوار هستم که از هر گونه آسیب در امان باشید. خوشحال میشم که نظراتتون رو راجع به ویدیوها در قسمت کامنت ها بنویسید. اگر انتقادی، پیشنهادی راجع به صحبت های من دارید، خوشحال میشم و با کمال میل اونها رو میپذیرم. شاد و پاینده و پیروز باشید.